امروز براتون دو تا از بهترین بازی‌های رایگان استیم رو آماده کردم که مطمئنم عاشقش میشید. اگه دنبال تجربه بازی‌های جدید و رایگان هستید تا آخر ویدیو بمونید. آف دی گرید یه بتل رویال سایبرپانکی فوق‌العاده با گرافیک سینمایی و دنیای آینده نگر. تو این بازی تا 60 بازیکن میتونید با هم رقابت کنن و بهترین بخشش اینه که قابلیت کراس پلتفرم داره. یعنی میتونی با دوستات روی پلتفرم‌های مختلف بازی کنی. علاوه بر این آپدیت‌های جدید بازی و هیجان انگیز و رقابت‌ها رو بیشتر کرده. مطمئنم یه تجربه سرگرم کننده و سریع براتون فراهم میکنه. و نکته مهم این بازی کاملا رایگانه توی استیم. و در آخر رسیدیم به بازی فرگ پانگ، یه بازی تیراندازی قهرمانی پر انرژی از نتیو دارای شخصیت‌های متنوع و مودهای مختلف که سبک بازی مثل وارلند یادآوری میکنه. حالت فصل بندی و بتل پس هم داره که تجربه رقابتی و جذابی ارائه میده. تازه چون رایگانه هر کسی میتونه همین الان امتحانش کنه و وارد دنیای هیجان انگیزش بشه. پس دوستان امروز تا بازی‌های فوق‌العاده که تازه رایگان شدن رو دیدیم. آف دی گرید برای طرفداران شوترهای سریع و رقابتی و فرگ پانگ برای عاشقان تیراندازی و قهرمانی با مودهای متنوع. دوست دارید کدومی که اول امتحان کنید؟ حتما تو کامنت ها بهم بگید و فراموش نکنید ویدیو رو لایک کنید و کانال ما رو دنبال کنید. تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدارتون.